الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله علي ولي من یکی از توفیقاتی که داشتم خدای عالم منت گذاشت در خاک عربستان بیش از 200 جلسه مناظره داشتم و خاطره های زیادی دارم، مخصوصا رفتیم طائف با مفتی اعظم آقای آل شیخ جلسه داشتیم. ایشون در جواب آنچنان عاجز ماند که حتی معاونینش برگشتن به او اعتراض کردن و ما در شبکه المستقله با وهابی ها مناظره داشتیم الحمدلله و خیلی عالی و زیبا بود. ليالي عديدة مسألة اعتقاد الاستشهاد سيدة زهرة سلام الله عليها و در شبکه های وهابی فردی به نام آقای حیدری چندین بار میگم من با آیت الله عظما مکارم شیرازی، آیت الله جعفر سبحانی و کیا مناظره کردم و محکوم کردم و ما گفتیم ما از شاگردان این بزرگواران هستیم، ما که ندیدیم، شما بیایید شبکه به شبکه با هم مناظره کنیم. و ایشون ابتدا گفتن من حاضرم در رابطه با ازدواج ام کلثوم با عمر ابن الخطاب مناظره کنم. گفتیم ما حرفی نداریم. بعد ایشون پشیمان شد، گفت من میخوام در رابطه با امامت علی در قرآن مناظره کنم. بعد از دو سه هفته در برنامه زنده که در شبکه کلمه مجری ازشون سوال کرد که آقای حیدری مناظره شما با قزوینی چی شد؟ ایشون یک دفعه حواسش پرت شد، گفت من از آقای قزوینی میترسم، از عکس آقای قزوینی هم میترسم. مناظره رو در رو بنده با ایشون نمیتونم بشینم، میترسم حقیقتش. و گفتیم شما از قزوینی نمیترسی، از منطق قزوینی که برگرفته از منطق اهل بیت است میترسی. و ما بعد از او هم بارها و بارها درخواست مناظره کردیم، مخصوصا با رئیس همین شبکه کلمه آقای خدمتی. گفتیم ما بی قید شرط با ایشون مناظره کنیم یا با لیدرهای وهابی مثل عثمان الخمیس، مثل عبدالرحمن دمشقیه و غیره. ما الان نزدیک 10 سال بارها و بارها اعلام کردیم، من دارم اعلام میکنم هر کدام از سران وهابی که عالم هستند، دارای تألیفات هستند علیه شیعه، ما با اینا آمادگی مناظره داریم بی قید شرط، هر موضوعی را که اونها معین بکنن شبکه به شبکه و به صورت آنلاین که تمام مردم دنیا هم ببینن، منطق ما را هم ببینن، منطق اونها را ببینن و قضاوت با خود مخاطبین و بینندگان باشد انشاءالله.